سرگئی میرونوف یک سیاستمدار روس که با شعارهای ضد مهاجران نام برآورده است پیشنهاد کرد که دادن شهروندی روسیه را به زادگان تاجیکستان تا پایان سال 2023 منع کنند و در این مدت اسناد همه آن تاجیکستانی های الکی شهروندی روسیه را به دست آوردند از نو تفتیش کنند. رهبر حزب رو به کرمل سپراودلیوая Россия за правду با چنین اظهارات به خبر در سال 2021 شهروندی روسیه را به دست آوردن 103,000 زاده تاجیکستان واکنش کرده است. در اظهاراتی که روز 7 اپریل در سامانه رسمی حزب سپراودلیوая Россия за правду نشر شد، میرونوف شهروندی روسیه شدن چنین شماره زیاد تاجیکستانی های را که به عقیده او زبان، فرهنگ و عنعنه های ما را نمیدونند شوک کننده، ظهورات منفی و برخلاف منفعت های روسیه نامید. او گفت دولت باید به صورت فوری به جریان مهاجرت دخالت کرده پیش روی ظهورات منفی را در این عرصه بگیرد. در حالی که بدبینیش نسبت به تاجیک‌ها را به زور پنهان میکند، میرونوف گفت بیش از نصف آنهایی که شناسنامه روسی گرفتند از دنباسند. این کاملا فهم است، جای سوال نیست، ولی رقم دیگر به شوک می‌آورد. 14% یا 103,000 شهروند نوی روسیه از تاجیکستان آمدند. من به مردم این کشور احترام تام دارم، ولی بیایید روی راست گپ زنیم. اکثریت کلی از تاجیکستان آمده ها زبان، فرهنگ و عنعنه های ما را قریب نمیدونند. اگر تماما ندونند، اونا تخصص بلند و حتی میانه هم ندارند. شهروندی ما را به دست آوردن به منفعت آنهاست، ولی منفعت روسیه در چیست؟ به عقیده سرگئی میرونوف امور به صورت عمومی شهروند روسیه شدن ساکنان تاجیکستان بیانگر وسعت و دامنه کروپسیا در نهادهای وزارت کارهای داخل است. اینجا گپ درباره میلیاردها میرود. اینجا یک کون طلا از حساب مهاجران و یک کارخانه فساد آلوده به وجود آوردند که با تقدیم شهروندی روسیه جیب منصبداران پورخور را پر میکنند. میرونوف گفت فعلا در دومه دولتی طرح قانون نو شهروندی روسیه در دست بررسی است، ولی دولت باید به این مسئله به طور فوری دخالت کند. پیشنهاد میکنم که موقتا برای مثال تا پایان سال 2023 دادن شهروندی روسیه به ساکنان تاجیکستان تحت مراتوری قرار داده شود. در این مدت باید موردهای قبول دادن شناسنامه‌های روسیه به زادگان این کشور تفتیش شود. اگر برخلاف قانون شهروندی گرفته باشند، باید شهروندیشان بیکار کرده شود. قانون نو این را پیش بینی میکند و البته منصبدارانی را که از حساب این پول کار کردند باید به زندان بکشانند. رهبر حزب سپراودلیوая Россия за правду قبلا هم چند بار برای بیانیه‌های ضد مهاجرانش در سرخط خبرها افتاده است. از جمله ماه اپریل سال 2021 از وزارت کارهای داخلی روسیه خواست که با مهاجران زیاد هفت و هشت نکرده آنها را به طور عمومی از روسیه اخراج کنند. سرگئی میرونوف که 69 سال دارد، سال 2001 گئولوگ سابق برای جامعه روسیه کاملا ناآشنا و وکیل مجلس محلی را از پتربورگ به مسکو آورده رئیس شورای فدراسیه پلات بالای پارلمان روسیه ماندند. او در این مقام تا سال 2011 کار کرد و سپس کرمل برای او حزب ساخته میرونوف را به دومه دولتی پرتافت. میرونوف سالهای آخر تلاش میکند با دامن زدن احساسات ضد مهاجران به ژیرینوفسکی تقلید کند و با این راه طرفداران او را به طرف خود بکشد. اظهارات اخیر میرونوف در پی نشر آمار آخرین وزارت کارهای داخلی روسیه است که طبق آن 735,000 خارجی شهروند روسیه شدند. بیش از نصف آنها یا قریب 376,000 زادگان اوکراین بوده. جای دوم را در این چمپیونات غیر رسمی دریافت شهروندی روسیه زادگان تاجیکستان به دست آوردند. سال 2021 در عموم 103,681 زاده تاجیکستان شناسنامه تاجیکی خود را به شناسنامه روسی عوض کرده است. این 35% بیش از 63,389 نفر از تاجیکستان است که سال 2020 صاحب شهروندی روسیه شدند. به حساب میانه سال 2021 هر روز دست کم 284 تاجیکستانی شناسنامه تاجیکی خود را با شناسنامه روسی عوض کرده است. سال 2020 این نشان دهنده 173 نفر را در یک روز تشکیل میداد.